امشب در 24 تنش بی سابقه به دنبال حمله هوایی اسرائیل به جنوب بیروت. کشته شدن ابراهیم عقیل و فرماندهان نیروی رضوان حزب الله در حملات هوایی اسرائیل. گزارش‌های تازه از افزایش توانمندی سیستم دفاع هوایی حوثی‌ها به کمک جمهوری اسلامی. مقامات آمریکایی میگن حوثی‌ها پهپادهای کشور رو سرنگون میکنن. فشارهای تازه کنگره بر جو بایدن برای اجرای کامل تحریم‌ها علیه نفت ایران. قانونگذاران آمریکایی میگن جمهوری اسلامی فقط در 3 ماهه اول سال 2024 بیش از 11 میلیارد دلار نفت به چین فروخته. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رسانه‌های لبنانی میگن در حمله هوایی اسرائیل به جنوب بیروت فرماندهان حزب الله از جمله ابراهیم عقیل فرمانده ارشد عملیات این گروه کشته شدند. بعد از فؤاد شکر، عقیل دومین فرمانده ارشد حزب الله که در کمتر از 2 ماه توسط اسرائیل هدف قرار میگیره. خبرنگار آکسیوس نوشته در این حمله تمام فرماندهان ارشد نیروی رضوان حزب الله کشته شدند. ارتش اسرائیل گفته این فرماندهان در حال برنامه‌ریزی برای اجرای حمله مشابه 7 اکتبر علیه اسرائیل بودند. تصاویر زنده داریم از بیروت و عملیات اخیر اسرائیل به مواضع حزب الله در این شهر. همطور که می‌بینید نیروهای امدادی در حال کمک رسانی و تلاش در نجات افراد احتمالی هستند که در زیر آوارها هستند. جنوب بیروت همطور که بیشتر بهتون گفتم هدف حمله هوایی اسرائیل قرار گرفت و اونطور که آکسیوس میگه تمام فرماندهان ارشد شاخه رضوان گروه حزب الله در این حمله کشته شدند. خبرنگاران ما سمیرا قرایی از مقابل کاخ سفید و مریم رحمتی از نیویورک با ما هستند. با مریم شروع میکنم. میدونم که پیش از این هم قرار بود که امروز شورای امنیت جلسه‌ای داشته باشه. فکر میکنم حدود 1 ساعت دیگه است اگر اشتباه نکنم در مورد حوادث اخیر لبنان و حالا بر سر تمام این انفجارهای دستگاه‌های ارتباطی این حمله هوایی اسرائیل هم اضافه شده. فضا بسیار ملتهب هست اینجا در سازمان ملل. دیپلمات‌ها به شدت نگران هستند از اون چه که داره اتفاق میفته در 2 کنار خط آبی میان لبنان و اسرائیل. همونطور که تو گفتی این جلسه اضطراری شورای امنیت تا کمتر از تقریبا 30 دقیقه دیگه شروع خواهد شد و اون هم در سایه افزایش تنش‌ها. همونطور که تو اشاره کردی ابراهیم عقیل و دیگر اعضای ارشد حزب الله کشته شدن که این تاثیر بسیار زیادی بر روی برگزاری این جلسه در شورای امنیت. خب مشخصه که مشکل ارتباطی با مریم داریم. اگر بتونیم در ادامه برنامه به او باز میگردیم، اما اجازه بدید از این فرصت استفاده کنم برم سراغ سمیرا قرایی در مقابل کاخ سفید. سمیرا، الان مدت هاست که آمریکایی‌ها میگن که نمیخوان این تنش بزرگتر بشه، تبدیل به یک جنگ تمام عیار بشه، ولی به نظر میرسه که دی فاکتو از یک طرف عملاً از سمت اسرائیلی‌ها جنگ تمام عیار شروع شده. همینطوره، جنگ تمام عیار شاید بشه گفت واقعا شروع شده. روز 4 هست. روز گذشته انگار فرجه‌ای بود که اسرائیل به حزب الله داد. نگاه بکنیم از 4 روز پیش با پیجرها، بعد بیسیم 1 روز استراحت، امروز عملیات بسیار مهمی فرداد در جنوب بیروت در منطقه زاهیه اتفاق افتاده. ساختمان بلند 10-12 طبقه‌ای بوده که اسرائیل به شکل نقطه‌ای زده. اونطوری که الان رسانه‌ها دارن راجبش صحبت میکنن، در زیر زمین این ساختمون جلسه تشکیل شده بوده بین فرماندهان ارشد گروه رضوان، گروهی که بسیار اسرائیل روش حساس است. ما هفته‌های گذشته گزارشی داشتیم در همین برنامه تو راجع به این صحبت میکردیم که اسرائیل با آمریکا صحبت کرده که اگر من بخوام با حزب الله لبنان به توافقی برسم، در این توافق رضوان باید از مرز من خیلی دور بشه. یعنی بحث رضوان برای اسرائیل بحث مهمی هست. حالا این فرماندهان رضوان در زیر زمین این ساختمون جلسه تشکیل داده بودن. 20 فرمانده بر اساس اون چیزی که آکسیوس میگه نقطه ای اسرائیل زده و همه این فرمانده‌ها کشته شدن. به نوعی تمامی فرماندهان ارشد رضوان رو اسرائیل امروز حذف کرده. 20 نفر 40 نفر هم در جریان اون انفجارهای بیسیم‌ها و پیجرها کشته شدن. همه اینها تلفات سنگینی برای حزب الله لبنان به شمار میره. این آقای ابراهیم عقیل که کشته شده امروز و تایید هم شده مرگش بعد از فؤاد الشکر گفته میشه
میشه که جایگزین او شده بوده به عنوان فرمانده ارشد شاخه نظامی حزب الله لبنان و کسی بوده که نظیر شکر دست داشته در سال 1983 در انفجارها، چه در سفارت ایالات متحده چه در اون مقر سربازان نیروهای دریایی فرانسه و ایالات متحده و الان بعد از دهه هاست که از میان میره و به هر حال کسی بوده که خون آمریکایی ها رو هم این آقای عقیل ریخته بوده. بر اساس چیزی که آکسیوس داره گزارش میده، اسرائیل پیش از انجام این عملیات نقطه‌ای به ایالات متحده خبر نداده بوده، اما بلافاصله بعدش تماس گرفته میشه با ایالات متحده و جزئیات رو به ایالات متحده میدن. آقای کربی از سخنگویان شورای امنیت ملی آمریکا هم این رو تایید کرده. اما نکته این هست که به رغم همه این تنش‌ها که حالا ما داریم میگیم که شاید واقعا یک جنگ بزرگی آغاز شده همین الان، هم ایالات متحده در تلاش تا بتونه این مسئله رو از طریق دیپلماسی حل بکنه. آقای بایدن صحبتی که همین ساعتی پیش کرده اینه که دارن روی این مسئله کار میکنند که اسرائیلی هایی که شمال اسرائیل رو ترک کردن در طول این 11 ماه از روز 8 اکتبر حزب الله به شکل مداوم به اسرائیل حمله کرده. تعداد زیادی نزدیک به 70,000 اسرائیلی اونجا رو ترک کردند. بنیامین نتانیاهو اهدافش از جنگ رو روز دوشنبه به‌روزرسانی کرد. یک چیز رو گنجوندن و اون این بود که اسرائیلی ها برگردن شمال اسرائیل. حالا بایدن میگه ما داریم روی این کار میکنیم که این ساکنین شمال اسرائیل برگردن، این رو هم از طریق دیپلماسی داریم حل میکنیم. با این همین دقایق پیش وال استریت ژورنال گزارشی داد که حتی راجع به توافقات آتش‌بس در غزه هم فرداد به نظر میرسه که ایالات متحده امید خودش رو از دست داده. یعنی اگر امیدی برای رسیدن به یک توافق آتش‌بس در غزه وجود نداشته باشه، روشن نیست که الان چطور میخوان بحث لبنان و اسرائیل رو حل بکنن. اجازه بده دوباره برگردیم به مریم. ارتباطمون هر چند منقطع ولی برقرار شده. با مریم داشتی میگفتی که چقدر تنش‌ها بالا گرفته اونجا در مقر سازمان ملل هم در آستانه جلسه امروز. دقیقا همینطوره. کشته شدن ابراهیم عقیل و دیگر اعضای ارشد حزب الله اینجا اعضای شورای امنیت و مقامات بلندپایه سازمان ملل رو به شدت نگران کرده. اینکه چطور امکان داره هر لحظه خاورمیانه دچار یک جنگ تمام عیار بشه. تا دیروز فرداد که با هم در برنامه حرف می‌زدیم، اعضای شورای امنیت بیشتر امیدوار بودن تا بتونن از راه دیپلماسی از کشیده شدن خاورمیانه به یک جنگ عظیم با دیپلماسی جلوگیری بکنن. اما امروز اعضای شورا به شدت نگرانتر از یک روز قبل هستند. وزیر خارجه لبنان به نیویورک اومده و قرار هست که در جلسه اضطراری امروز در مورد لبنان شرکت بکنه. ولکر ترک رئیس کمیساریای عالی حقوق بشر سازمان ملل هم قرار هست که در مورد وضعیت حقوق بشری در لبنان سخنرانی بکنه و روزماری دیکارلو معاون دبیرکل سازمان ملل در امور صلح هم قرار هست که یک تصویر کلی بده در مورد وضعیت در لبنان و همچنین در خاورمیانه که اعضای شورای امنیت بسیار علاقمند هستند تا بتونن گزارش روزماری دیکارلو رو بگیرن و بیشتر به موضوعات دیپلماتیک بپردازن و تکیه بکنن تا بتونن از راه دیپلماسی از یک جنگ تمام عیار جلوگیری بکنن. یک موضوع دیگری که امروز قرار هست به گفته دیپلمات‌ها در جلسه شورای امنیت مورد بحث قرار بگیره، موضوع نقش حزب الله در لبنان خواهد بود. میدونیم که اعضای شورای امنیت سازمان ملل در مورد شاخه‌های متفاوت حزب الله لبنان اتفاق نظر ندارن و همه اعضا حزب الله رو به طور کلی تحریم نکردن یا به عنوان یک گروه تروریستی نمیدونن. بنابراین این موضوع دوباره در این جلسه زنده خواهد شد. موضوع دیگری که اعضای شورای امنیت به گفته اون خبرنامه‌ای که منتشر شده میگن که اعضای شورا امکان داره که در این جلسه در مورد تمامیت ارضی لبنان صحبت بکنن و از اسرائیل بخوان که به تمامیت ارضی لبنان احترام بذاره. اما سازمان ملل از جمله دبیرکل سازمان ملل خواستار فعالیت فوری دیپلماتیک در مورد لبنان شدند و گفتن که هر چه زودتر باید کشورها با هم هماهنگ بشن تا بتونن
از طریق دیپلماسی این وضعیت رو حل بکنن و این نشون دهنده این وضعیت پرتنش و بسیار بالای جنگ در امتداد خطوط آبی میان اسرائیل و لبنان هست. اما سفیر دائم اسرائیل در سازمان ملل قرار هست که بر اساس اون بیانیه‌ای که به دست ما رسیده به اعضای شورای امنیت بگه که پنجره فرصت دیپلماتیک در حال بسته شدن هست، که این برای اعضای شورای امنیت یک اهمیت مهم دیگری داره که اسرائیل در این جلسه شورای امنیت اعلام بکنه که دیگر فرصت دیپلماسی وجود نخواهد داشت، که اگر دیپلماسی هم وجود نداشته باشه مطمئنا اعضای جامعه جهانی درباره وضعیت نگرانتر خواهند بود. قرار هست که نماینده جمهوری اسلامی ایران و نماینده اسرائیل دوباره همزمان در جلسه شورای امنیت با هم شرکت بکنن که مطمئنا سخنرانی های این دو هم بسیار تنش‌زا خواهد بود. قبل از جلسه همینطور که می‌بینی دفتر نمایندگی اسرائیل اینجا داره آماده میشه که سفیرش یک بیانیه رو به خوانش بگیره قبل از جلسه شورای امنیت و تصاویری هم قرار هست که اینجا به خبرنگاران نشون بدن که حالا ما بیشتر در برنامه‌های بعدی گزارش خواهیم داد. فرداد. ممنونم از هر دوی شما، مریم رحمتی در مقر سازمان ملل در نیویورک و سمیرا قرایی از مقابل کاخ سفید در واشنگتن دی سی. در همین حال در پی انفجار هزاران پیجر و بیسیم حزب الله، منابع امنیتی به رویترز گفتن این گروه تا ساعتی قبل از انفجارها همچنان در حال توزیع پیجرهای جدید با برند گولداپولو بین اعضاش بوده. رویترز میگه باتری پیجرها و بیسیم‌های حزب الله حاوی حدود 3 گرم ماده منفجره قدرتمند PATM بوده که ماه‌ها از دید این گروه پنهان مونده. در همین حال و همزمان با تحولات لبنان، گروه‌های شبه نظامی عراقی در حال انجام اقدامات پیشگیرانه‌ای اند تا از وقوع حوادث مشابه انفجارهای لبنان جلوگیری کنند. علیرضا نوریزاده، روزنامه‌نگار و مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب از لندن و تروسک صادقی، روزنامه‌نگار از پاریس با ما هستند. آقای نوریزاده، میدونستیم که بالاخره از نظر فناوری و نظامی اسرائیل دست بالا رو داره، ولی اقداماتی که در این 3 روز گذشته کرده حتی بسیاری از کسانی که به توانایی‌های اسرائیل اذعان دارند رو هم شوکه کرده. با درود به شما، با میهمان عزیز و بینندگان برنامه شما. ببین دوست من، همه جا شما به فساد جمهوری اسلامی میرسید، حتی در این ماجرا. من نمیخوام بگم من 100% از پس پرده مطلعم، ولی تا اونجایی که من میدونم شما ناگهان دیدید فردای این اتفاق آقای رفیق دوست پیدا شد، بعد از مدت‌ها خاموشی ناگهان اومد موضع گرفت و حرف زد. چرا؟ دلال این ماجرا آقای رفیق دوست، شرکت آقای رفیق دوست بنیاد نور در دبی پیشنهاد خرید این پیجرها و بیسیم ها رو داد به این عنوان که اینا ارزونتر از جاهای دیگه و مطمئنه چون از تایوان میاد مجارستان دوست و دشمن نیست و بنابراین ما میتونیم روش تکیه کنیم. در نتیجه بودجه در اختیار ایشون قرار گرفت 5000 پیجر، 2000 بیسیم و مقداری موبایل خریداری شد. نوع پخش اینا این بود که اینا به ایران برده شد، 2500 تا در اختیار حزب الله قرار گرفت، 1000 تا بین نیروهای ایرانی در سوریه و لبنان و همینطور سفارت ایران قرار گرفت، بقیه به عراق و ایران رفت. بنابراین آقای رفیق دوست ناگهان پیدا شد این آدم کجا بود. شما در هر دزدی و در هر برنامه مافیا آقای رفیق دوست و مرتضی رضایی حضور دارن، همه جا. این دو تن تمام خریدها رو میکنن، حتی در مورد سانتریفیوژ ها. داستان آن که دیدیم اسرائیلیا چطور سانتریفیوژ ها رو به طوری از بین بردن که 1 سال اینا عقب افتاد، باز پای آقای رفیق دوست در میاد. بنابراین میخوام بگم از ماست بر ماست. این فقط حزب الله نبود که فریب خورد، این آقای رفیق دوست بود که رژیم جمهوری ولایت فقیه رو فریب داد.
خانم صادقی، در گزارش هم کوتاه بهش اشاره شد، به نظر میاد که حالا شبه نظامیان مورد حمایت ایران در عراق هم نگرانند که ممکنه سرنوشتی مشابه آنچه که در 48 ساعت گذشته در لبنان برای حزب الله اتفاق افتاد متوجه اونها هم بشه. دقیقاً این دادن سیستم ارتباطی حزب الله لبنان در واقع و چیزی که حالا یک سری از رسانه‌های بین‌المللی دارن بهش اشاره می‌کنن، فارغ از اینکه چقدر زخم اعضای حزب الله لبنان عمیق هستش یا به قول عربی میگن خفیف هستش، ولی خب حدود 20% نیروهاشون الان درگیر زخم‌هاشون هستن. این باعث شده که همین نگرانی به دیگر گروه‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی، گروه‌هایی که خودشون محور مقاومت معرفی می‌کنن، منتقل بشه. هنوز ما آمار دقیقی نداریم که این پیجرها یا به اصطلاح این تشکیلات ارتباطی که در دست این گروه‌ها بوده و همونطور که بهش اشاره شد توزیع شده در بین حال در سوریه، در عراق. ما در عراق آمار دقیقی نداریم، گزارش‌های در سوریه بیرون اومده بود، اما خب در واقع یک چیزی رو اینجا نشون میده که این شرایطی که در حال حاضر در منطقه، خصوصا در این درگیری که تنشی که در بین اسرائیل و حزب الله وجود داره، به مراحل بسیار زیادی همه وضعیت رو به نفع اسرائیل تغییر داده و این باعث شده که تمامی این گروه‌ها در هر کجا که هستن از حالت تهاجمی در چند روز گذشته، یا تا همین چند ماه گذشته هم ادعا می‌کردن که حمله می‌کنند پشت اگر درگیری ایجاد بشه با حزب الله لبنان هستن. الان اینا از این حالت تهاجمی خودشون وارد حالت دفاعی شدن و دقیقاً تایید بر این مسئله این هستش که دولت گروه‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی ایران در عراق به طور پنهانی فراخوان‌هایی دادند برای اینکه بازبینی بکنند، بررسی بکنند تمامی تجهیزاتی که در حال حاضر در دست شبه نظامیانشون هستش که ظاهراً بیشتر این تمرکز روی کتایب سید الشهدا هستش، طبق گزارش‌هایی که حالا منتشر شده و گفتگوهایی که بعد از تلاش‌های بسیاری من تونستم با یکی از فرماندهان این گروه‌ها مثل کتایب سید الشهدا و رهبران چارچوب هماهنگی داشته باشن. این یک حالتی رو، یک نکته‌ای رو اینجا تایید می‌کنه که این گروه‌ها در واقع در حال حاضر حتی در عراق، حالا ما چند گروه سازمانی شده در داخل عراق داریم، مشکوک شدن نظامیانشون به ابزارهایی که در دست دارن و این در طولانی مدت این رو تایید می‌کنه که اتفاقاً این مسئله بار روانی بسیار سنگینی برای تمامی شبه نظامیان داره و روی اونها تأثیر خواهد گذاشت، روی نحوه به اصطلاح فعالیت‌های خودشون علیه اسرائیل، علیه آمریکا، و این باعث شده که اتفاقاً شروع بکنن در چند روز گذشته به طور گسترده فراخوان بدن تمامی تجهیزاتی که در دست دارن، چرا که بر اساس حالا تحلیل‌هایی که در داخل عراق همیشه اتفاقاً در اونجا هم مشخص نیست یک سری از این تجهیزات از کجا وارد به دست این گروه‌ها رسیده. اونا فقط از طریق کانال‌هایی که در دست دارن از عراق گرفته تا سوریه تا لبنان این موشک‌ها یا به اصطلاح تجهیزات جنگی یا ارتباطی رو در بین خودشون تقسیم می‌کنن، رد و بدل می‌کنن. در نتیجه این باعث شده که نگرانی در بین اونها هم به وجود بیاد و اونها هم شروع بکنن به گفته خودشون، اونطور که کاظم الفردوسی هم گفته، یک اقدامات پیشگیرانه انجام بدن. هرچند که تاکید کردن شرایط عراق با لبنان فرق می‌کنه، ولی خب به هر حال نشون میده که اونها نگران هستن و دارن تلاش می‌کنن که بررسی بکنن که اونها حداقل دور باشن از حادثه‌ای که در حال حاضر حزب الله لبنان و شبه نظامیانش با اون درگیری هستن که در عراق تکرار نشه برای شبه نظامیان. ممنونم از هر دو شما، علیرضا نوری‌زاده روزنامه‌نگار و مدیر مرکز پژوهش‌های ایران و عرب از لندن و ترسکه صادقی روزنامه‌نگار از پاریس. NBC نیوز به نقل از مقامات آمریکایی میگه جمهوری اسلامی به حوثی‌ها در یمن کمک میکنند تا پهپادهای آمریکایی رو هدف قرار بدن و سرنگون بکنن. این گزارش میگه تهران قبلا با ارسال پول، آموزش و تجهیزات از حوثی‌ها حمایت میکرد، اما در ماه‌های اخیر به اونها کمک کرده تا پهپاد MQ-9 ریپر رو که برای جمع اطلاعات و حملات هوایی استفاده میشه متوقف کنند. به باور کارشناسان حوثی‌ها در ماه‌های اخیر توانایی سیستم‌های دفاعیشون رو با تسلیحات بهتری که بسیاری از اونها از ایران اومدن افزایش دادن. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، خب حتی اگر ایران هم همچین توانایی داشته باشه قابل توجه است نه که بتونه پهپادهای آمریکایی رو هدف قرار بده؟
بله خب البته حوثی‌ها از زمانی که صنعا و قسمت قابل توجهی از غرب یمن رو به تصرف خودشون درآوردن از سال 2014-2015 بخش اصلی سیستم‌های پدافند هوایی ارتش سابق یمن رو هم در دست گرفتن. خب البته خیلی از اونها کارایی لازم رو نداشت، از کار افتاده بود، احتیاج به سرویس و بازسازی داشت و این کار رو خب میشه انتظار داشت که با کمک ایران برخی از این سیستم‌ها رو بازسازی کرده باشن. برخی از موشک‌های دیگه‌شون، موشک‌های هوا به هوا رو تغییر کاربری دادن و از اون استفاده کردن. در سالهای جنگ داخلی با عربستان سعودی تعدادی از هواپیماها و هلیکوپترهای عربستان و کشورهای دیگر عضو ائتلاف رو هم به این روش‌ها با ایجاد کمین‌های ضد هوایی تونستن سرنگون بکنن یا بهشون آسیب وارد بکنن. ولی خب فکر می‌کنم حدود سال 2018 بود که همکاری ایران با حوثی‌ها در زمینه پدافند هوایی بیشتر شد. اون زمان عربستان سعودی یک نمایشگاهی ایجاد کرد و برای خبرنگارها قطعاتی از موشک‌های پدافند هوایی صیاد 2C نوع صیاد 2 ایرانی رو به نمایش گذاشت که گفته میشد از یک محموله‌ای که از طرف ایران برای حوثی‌ها میرفته ضبط شده و در کنار این موشک یک دستگاهی بود به اصطلاحاً میگن رادار مجازی، یعنی یک دستگاه گیرنده ترانسپاندرهای هوایی بود که میتونست تمام اطلاعات پروازی مربوط به ارتفاع، سمت، جهت، هویت هواپیماهای مختلفی رو که ما میتونیم الان روی اپلیکیشن های مثل FR24 ببینیم و این دستگاه ها میتونست از این هواپیماها اخذ بکنه و موقعیت این هواپیماها رو که اون زمان هواپیماهای سوخترسان عربستان سعودی خیلی نسبت به این موضوع آسیب‌پذیر بودن، نه فقط عربستان، حتی کشورهای ائتلاف، و این رو میتونستن به سیستم‌های پدافندیشون بدن. اینا رو ایران مستقیم در اختیار حوثی‌ها قرار داده بود، به ساخت شرکت ایرانی هم بودش و بعدها البته این همکاری گسترش پیدا کرد و در چند مورد در سال 2019، 2020، 2021 نیروهای دریایی ائتلاف از کشتی‌ها و قایق‌ها و لنج‌هایی که برای حوثی‌ها اسلحه می‌برد تونستن موشک‌هایی رو پیدا بکنن که هویت مشخصی نداشت. بعدا معروف شد به موشک‌های 358 که در حقیقت نوعی درون یا موشک کروز ضد هواپیما میشه محسوب کرد. یک بوستر راکتی داشت و یک موتور مینی جت ساخت بلند و یک مجموعه هدایت شونده با استفاده از تصویرسازی فروسرخ، یعنی چه در روز و چه در شب میتونست به سمت هدف هوایی کم سرعت خودش پرتاب بشه و هدایت بکنه خودش رو. ایدئال بود و هست این سیستم برای رهگیری و نابود کردن درون‌های شناسایی MQ4 به خاطر سرعت کمی که دارن و ما دیدیم که در چندین مورد خود حوثی‌ها مدعی هستن که 14 مورد در مجموع و 10 مورد از 7 اکتبر سال گذشته تا حالا تونستن MQ9 های آمریکایی رو سرنگون بکنن و این طبیعتاً یک ضربه، یک نقطه ضعف دائمی میتونه باشه به خاطر اینکه به توانایی کسب اطلاعات به هنگام و آنی آمریکا از مناطق تحت اشغال حوثی‌ها میتونه لطمه بزنه، به ویژه در مورد حملاتی که به کشتی‌ها میتونه بشه. این درون‌ها در مناطق ساحلی معمولا سعی میکنن که پرتاب درون‌ها و موشک‌های ضد کشتی رو موقعیتشون رو قبل از پرتاب پیدا بکنن، این پرتابگرها رو تا بشه اونها رو نابود کرد. از بین رفتن این درون‌ها طبیعتاً میتونه به این تلاش نیروهای ائتلاف لطمه بزنه. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا. تا دقایق دیگه شاهزاده رضا پهلوی در نشست شورای آمریکاییان اسرائیلی که در شهر واشنگتن برگزار میشه قرار سخنرانی بکنه، نشستی که دونالد ترامپ هم در اون حضور داشته. همزمان گروهی از ایرانیان به دعوت اعتراضات دیسی برای ایران بیرون محل برگزاری نشست تجمع میکنند. به گفته برگزار کنندگان هدف از این تظاهرات جلب توجه جامعه جهانی به سرکوب مردم در ایران. تصاویر زنده رو میبینید از نشست شورای آمریکاییان اسرائیلی در واشنگتن یا
IAC که قرار هست شاهزاده رضا پهلوی هم تا دقایق دیگر در اونجا سخنرانی بکنه. به محضی که سخنرانی او شروع بشه سعی می‌کنیم دست کم بخشی از اون رو براتون به صورت زنده با ترجمه همزمان پخش بکنیم. اما اجازه بدید بخشای کوتاهی از مراسم رو بشنویم و بعد بریم به بیرون محل با همکارم اردوان روزبه. به زندان انداختنش. اون دختر مادر من هست که اینجا نشسته در بین شما. و اون زندانی صهیون پدر بزرگ من بود. این داستان چرا برای شما میگم؟ برای اینکه بعد از اینکه این دخترکی که مادر من... خب اجازه بدید بریم سراغ اردوان روزبه که بیرون محل نشست با ماست. اردوان چه خبر اونجا؟ خب برنامه‌ای که اینجا در هتل واشنگتن دی سی برگزار شد از 19 تا 21 در واقع این نشست که شورای آمریکاییان اسرائیلی برگزار می‌کردن، میهمانی از ایرانیان هم داشتن، شاهزاده رضا پهلوی، که امروز قرار هستش که تا دقایق دیگه شاهزاده رضا پهلوی در نشست شرکت بکنه. اما حامیان پادشاهی در اینجا هم در حمایت از شاهزاده رضا پهلوی و آن چیزی که پیش از این اعلام کرده بودند برای جلب توجه جامعه جهانی به اتفاقاتی که در ایران داره میفته، به خصوص چیزی که ما در این روزها باش روبرو هستیم، دومین سالگرد کشته شدن قتل حکومتی مهسا امینی، اونا اینجا جمع شدن و حمایت خودشون از شاهزاده رضا پهلوی دارن نشون میدن. قرار هستش تا ساعت 4 بعد ظهر اینجا باشن و قراره که سخنرانی شاهزاده، یعنی در واقع نشستی که شاهزاده خواهد داشت رو اینجا به صورت زنده هم پخش کنن. از یکی از کسانی که تو این برنامه شرکت کرد از معترضین خواهش کردم که کنار من باشه و به من بگه که دلیل تجمعتون مقابل این نشست چیه؟ درود به شما و هموطنان عزیز در همه جای دنیا. والا گروه پادشاهی خواهان اینجا جمع شدن که به حال سپورت کنن شاهزاده رضا پهلوی رو به عنوان King of Iran in future. البته شاهزاده خودشون معتقدن به دموکراسی و انتخابات در آینده و به خاطر اینکه ما ایشون رو سپورت میکنیم 100% و ایشون سعی میکنن یونیتی به وجود بیارن، نه تنها بین گروه های مختلف ایرانی بلکه با کشور اسرائیلی ها و کسان دیگه که بتونیم ما این کنسر جمهوری اسلامی رو از ایران تکون بدیم. امیدوارم که یه روزی بتونیم. همونجوری که داشتیم صحبت میکردیم، حالا شاهزاده رضا پهلوی هم سخنرانیش شروع شده و اینجا ادامه میدیم، ما هم بیرون. ممنونم از تو اردوان روزبه. همطور که اردوان هم اشاره کرد به نظر میسه سخنرانی او شروع شده. اجازه بدید با هم بشنویم. از دکتر ادلسون، آقای کار و تیمشون برای اینکه این کنفرانس خیلی مهم رو برگزار میکنن در این مقطع بسیار خطیر. امروز در لبه پرتگاه تاریخ ایستادیم، نه فقط برای ملت‌ها و کشورهامون بلکه برای تمدن. در شرایطی هستیم در لبه این پرتگاه، در مقطعی که خیلی روشن به ما نشون میده که مسئله تا چند اندازه مهمه. دومین سالگرد قتل مهسا امینی و هزاران معترض ایرانی و همزمان اولین سالگرد قتل عام صدها اسرائیلی غیر نظامی در 7 اکتبر. این جنایات، این تعدی‌ها به کرامت انسانی، این توهین‌ها به انسانیت صدها کیلومتر دورتر از هم اتفاق افتادند. قربانیان از دو ملت متفاوت بودند، باورها و مذهب‌های متفاوت داشتند، زبان‌های متفاوتی رو صحبت می‌کردند. مردانی متفاوت ماشه‌ها رو کشیدند و دشنه‌ها و چاقوها رو در بدن اونها فرو کردند. اما مسئول نهایی مردی است در
بر سر سکان جمهوری اسلامی آیت الله علی خامنه ای. این 2 سالگرد وحشتناک که ما همزمان در میانه اونها هستیم، رویدادهای مجزا و انتزاعی نیستند. آیزاک ساسون، رهبر لبنانی یهودی، در لبنان به دست عوامل جمهوری اسلامی کشته شد. جمهوری اسلامی در دهه 80 میلادی همچنین بمبگذاری کرد در مقر تفنگداران دریایی آمریکا و حبیب القانیان رو هم به قتل رسوند. در دهه 90 میلادی مرکز یهودیان آمیا در بوئنوس آیرس آرژانتین رو بمبگذاری کردند و 10 غیر نظامی رو کشتند. در خوبار بمبگذاری کردند. نخست وزیر شاپور بختیار رو در فرانسه کشتند و 10 دگراندیش و مخالف رو در قتل‌های زنجیره‌ای در ایران و خارج از ایران کشتند. در اولین دهه این هزاره جمهوری اسلامی و نیروهای نیابتی اون به اسرائیل حمله کردند. حمله‌ای با کمپین جهانی انکار هولوکاست، سربازان آمریکایی رو به قتل رسوندند و مبارزان آزادی مثل ندا آقا سلطان و مبارزان جنبش سبز رو به قتل رسوندند. در دهه 2010 به بعد نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی تلاش کردند که سفارت‌های اسرائیل رو در گرجستان، هند و تایلند بمبگذاری کنند. قصدشون رو اعلام کردن برای به قتل رسوندن پرزیدنت دونالد ترامپ و صدها معترض صلحجو رو در خیابان‌های ایران به قتل رسوندن. تا همین امروز جمهوری اسلامی و نیروهای نیابتیش موشک پرتاب می‌کنند به سربازان آمریکایی و غیر نظامیان اسرائیلی و فشنگ و گلوله شلیک می‌کنند به داخل چشمان معترضان ایرانی. اذهان دانشجویان آمریکایی رو مسموم میکنن و دختران مدرسه‌ای در ایران رو هم مسموم میکنن. به کنیسه‌ها و به کلیساها حمله میکنن. و با وجود همه اینها شاهد همبستگی مثال زدنی بودیم بین مردم ایران، آمریکا و اسرائیل. در راهپیمایی‌های بعد 7 اکتبر در شهرهای مختلف جهان زیر آفتاب و زیر باران شاهد پرچم منقش به نوارها و ستاره‌های آمریکا، پرچم منقش به ستاره داوود و پرچم سرنگ شیر و خورشید نشان ایران بودیم در کنار هم. مردم ایران در کنار اسرائیلی ها و آمریکایی ها ایستادند برای اینکه قبل از اینکه جمهوری اسلامی بیاد برای کشتن شما، برای کشتن ما اومد. تجربه ما یک تجربه مشترکه. ما به درد شما آگاهیم. دوستان من، شما در اسرائیل تحت محاصره هستید. از جنوب، از شمال، از شرق و از جبهه پروپاگاندا در غرب به شما اعلان جنگ دادند و همه این تلاش ها هماهنگ میشه، رهبری میشه و حمایت میشه از جانب جمهوری اسلامی. اینها تهدیدهای مجزا نیستند و این وضعیت شما رو به صورت دائمی دچار آسیب پذیری کرده. اگر صرفاً با حماس یا حزب الله بجنگید، صرفاً دارید واکنش نشون میدید به حملات موضعی. اما زمان واکنش نشون دادن باید به پایان برسه و باید که به صورت دوراندیشتر به این قضیه پرداخته بشه. ایرانی ها هم دارن با این رژیم دست و پنجه نرم میکنن. تلاش کردن که به اصطلاح اصلاحش کنن. تحت این به اصطلاح ریفرمیست ها و اصلاح طلب ها بدترین قتل عام های مردم ما رو مرتکب شدن. بنابراین به ما اعتماد کنید و باور کنید وقتی که به شما میگیم که جای هیچ مماشاتی نباید باشه با این رژیم و با نیروهای نیابتیش.
باور کنید وقتی که به شما میگیم که رژیمی که تروریست‌های حزب الله رو وارد کشور خودش میکنه تا شهروندان خودش رو بکشه، هرگز رحمی به شما نخواهد کرد. افزایش یهودی ستیزی به اندازه کافی قربانی بر جا میگذاره و قرن 20 به ما نشون داد که وقتی یک ایدئولوژی مملو از نفرت از حمایت رژیمی برخوردار میشه که میخواد با خشونت اون رو پیاده کنه، به مراتب خطرناکتره. بنابراین وقتش رسیده که بگیم دیگه بسه. وقتش رسیده که خط قرمزی ترسیم کنیم و متاسفانه این خط قرمز رو مجبور شدیم که با خون بیگناهان مثل نیکای ما، پویای ما و هرش شما ترسیم کنیم. تنها مسیر درست برای بزرگداشت فداکاری‌های اونها و پیشگیری از قربانی شدن دیگر بیگناهان اینه که جهان عرب، آمریکا، اسرائیل و هموطنان من در ایران جمهوری اسلامی رو یک بار برای همیشه به زباله‌دان تاریخ بفرستند. اما چگونه؟ دوستان، در سال گذشته ایرانی‌ها و اسرائیلی‌ها با همبستگی در کنار هم ایستادند، اما همبستگی دیگر کافی نیست. الان باید بیش از در کنار هم ایستادن کار کنیم. باید دست در دست هم فعالیت کنیم. حالا که در کنار هم بر لبه این پرتگاه ایستادیم، سوالی که از شما میپرسم ساده است. آیا آماده اید که بیشتر از در کنار هم ایستادن جلو برید و کار کنید؟ آیا آماده اید که با هم اقدام کنید؟ مردم ایران موضع خودشون رو روشن کردند. دارن هر روز با این رژیم می‌جنگند و بدون هیچ حمایتی از جهان خارج چنین میکنند. من رو اینجا با یک پیامی فرستادند. اونها نه فقط برای آزادی خودشون میجنگند، بلکه برای آزاد کردن خاورمیانه و جهان از آفت و بلای این رژیم پلید. و همچنان که این جنگ رو برای همه ما ادامه میدن، اونها رو تنها نگذارید. مردم ایران شرکای شما هستند، نه مهره‌های شما. مهره ها رو میشه خرج کرد، مصرف کرد، اما مردم من چنین نیستند. چیزی که نیاز داریم در این شراکت فراتر از پست‌های شبکه‌های اجتماعی و راهپیمایی و تظاهرات، نیاز داریم به یک کمپین هماهنگ شده. باید که فشار حداکثری بر رژیم جمهوری اسلامی دوباره برقرار بشه و باید حمایت حداکثری از مردم ایران به عمل بیاد و نیاز داریم که حداکثر ریزش از نیروهای رژیم رو تسهیل کنیم تا بتونیم با صلح گذار کنیم از این رژیم دیکتاتوری به یک دموکراسی سکولار که مردم ایران براش می جنگن. این نیازمند رهبری است در ایالات متحده، در اسرائیل و شرکای ایرانی. خانم و آقایان، من اینجا هستم که این شراکت رو به شما پیشنهاد کنم و دست خودم رو به عنوان شریکی در صلح به سمت شما دراز کنم. از طریق این شراکت، از طریق این اقدام هماهنگ شده است که میتونیم به آزادی برای مردم ایران برسیم، به امنیت برای اسرائیل برسیم
امنیت برای آمریکا و جهان عرب و یک فرصت حقیقی برای آینده روشن برای فلسطینی ها. اگر اقدام نکنیم و جمهوری اسلامی بر سر قدرت باقی بمونه، هیچ کدوم از اینها ممکن نخواهد بود. اما اگر با هم کار کنیم، میتونیم شکوفایی و کرامت رو برای مردمان خودمون بر مقام بیاریم و امنیت رو به جهان تقدیم کنیم و از توافقهای ابراهیم به توافق کوروش برسیم. اکنون که بر لبه دوراهی تاریخ ایستادیم، با دیدگاهمون، با آرمانهامون و با ارزشهامون متحد هستیم، اما زمان اقدام فرا رسیده و وقتی که خورشید دوباره طلوع خواهد کرد، جهان شاهد بامداد دیگری از صلح خواهد بود. متشکرم. خب، صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی رو میشنیدید در نشست شورای آمریکاییان اسرائیلی در واشنگتن دی سی. در این نشست پیشتر دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا هم سخنرانی کرده بود. بیرون از این سالن نشست شورای آمریکاییان اسرائیل همکارم اردوان روزبه هم به ما پیوسته. اردوان، میدونم که تعداد زیادی از حامیان او بیرون سالن بودن. چه بود واکنش اونها به این سخنرانی؟ من همونجور که داشتم سخنرانی گوش می‌کردم، خب دیدم در حالی که از اول برنامه حدود 1:30 شروع کرده بودم به شعار دادن، ولی در این سکوت در این سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی، خب حامیان ایشون اینجا سکوت کرده بودن و به سخنرانی گوش می‌کردن. مورد تشویق این طرفداران این سخنرانی قرار گرفت. من با 1-2 نفر در این سخنرانی در این جمع معترضین صحبت می‌کردم. میگفتن سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی نشان دهنده این هستش که جریان‌های سیاسی مخالف جمهوری اسلامی هم نگاه همدلانه‌ای با شرایط موجود اسرائیل هم دارن و این میتونه نشان دهنده یک وحدت رویه باشه. همونجوری که فردا توجه می‌کردی، شاهزاده رضا پهلوی تمرکزش رو بر نزدیکی دو ملت قرار داده و اینکه هر دو ملت در حال حاضر مورد تهدید از طرف یک دشمن مشترک دارن قرار می‌گیرن. معترضین هم به همین مسئله پرداختن. شما اگه دقت بکنید، از ابتدا معمولاً همه کسانی که پرچم سرنگ در واقع مورد توجهشون رو اینجا به دست گرفتن، در کنارش پرچم اسرائیل هم دارن. و یه مسئله جالب‌تر این که اکثر میهمانانی که در نشست آمریکا در واقع شورای آمریکایی‌های اسرائیلی شرکت می‌کردن، خیلی هاشون اینجا می‌آمدن با هم ملاقات می‌کردن، دست می‌دادن و در واقع به نوعی می‌تونم بگم به نظر میرسه شرایط موجودی که الان داره به وجود میاد که نقطه مشترکش به نظر خیلی‌ها جمهوری اسلامی هستش، باعث نزدیکی این دو مردم هم شده. بر صورتی معترضین تا حدود 4:30 اینجا خواهند بود، تا ادامه نشست شعار خواهند داد و همچنین قرار است یک بیانیه‌ای رو بخونه از طرف طرفداران پادشاهی که در این بیانیه اشاره می‌کنن به رنج و مشکلاتی که در طول 40 اندی سال گذشته جمهوری اسلامی برای مردم در داخل و آزار و وحشت برای ایرانیان در خارج از کشور داشته. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم در بیرون محل نشست شورای آمریکاییان اسرائیلی، جایی که شاهزاده رضا پهلوی هم یکی از سخنرانان بود و همین لحظات پیش سخنرانیش به پایان رسید. بیننده 24 هستید از ایران اینترنشنال. میدونید که حملات اسرائیل به لبنان بخش بزرگی از خبرهای ما رو در این روزها تحت شعاع قرار داده. قبل از پایان برنامه اجازه بدید به نیویورک بریم و برنامه رو با تصاویر زنده از جلسه فوق‌العاده شورای امنیت درباره وضعیت لبنان به پایان ببریم. The Secretary General continues to urgently call on the parties to recommit to the full implementation of Security Council Resolution 1701 and immediately return to a cessation of hostilities. Thank you, Mr. President. I thank Ms. DiCarlo for her briefing. I now give the floor to Mr. Volker Türk. Thank you, Mr. President, Excellencies. I'm appalled by the breadth and impact of the attack.